سلام و عرض ادب. اینجا کانال رازه. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت شبان روز که هستی، حالی خوب، دلی پر امید داشته باشی. الهی که حال دلت خوب باشه، رزق و روزیت افزون و ساز دلت کوک کوک. خدایا برای دوستانم رقم بزن، هفته ای پر از شادی، خوشی، موفقیت و خیر و برکت. دعا کنیم هیچ کس دلش نگیره، اگرم گرفت خدا یه هم صحبت خوب بذاره سر راهش. دعا کنیم که هیچ کدوممون اشکی از چشمامون در نیاد، اگرم اومد از خوشحالی و خوشی باشه. دعا کنیم هیچ کی ناامید نشه، اگر هم شد خدا زود یک امید دیگه بهش بده. دعا کنیم هر کی هر چی تو دلشه بهش برسه. دعا کنیم حکمت خدا با آرزوهامون یکی باشه. میریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بشنویم پیام امروزا. ما بی غمان مست دل از دست داده ایم، هم راز عشق و هم نفس جام باده ایم. بر ما بسی کمان ملامت کشیده اند، تا کار خود ز ابروی جانان گشاده ایم. ای گل تو دوش داغ صبوحی کشیده ای، ما آن شقایقیم که با داغ زاده ایم. پیر مغان ز توبه ما گر ملول شد، گو باده صاف کن که به عذر ایستاده ایم. کار از تو می رود مددی ای دلیل راه، که انصاف می دهیم و از راه او فتاده ایم. چون لاله می مبین و قدح در میان کار، این داغ بین که بر دل خونین نهاده ایم. گفتی که حافظ این همه رنگ و خیال چیست، نقش غلط مبین که همان لوح ساده ایم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از لسان و غیب حافظ شیرازی. ما بی غمان مست دل از دست داده ایم، هم راز عشق و هم نفس جام باده ایم. میگه ما آسوده خاطریم، خیلی با کار دنیا ما رو سر و سری نیست. اون چیزی که محرم اسرار ماست عشق و همدممونم تنگ شرابه. در واقع داره خودشو هم مسلکای خودشو حافظ اینجا معرفی میکنه. بر ما بسی کمان ملامت کشیده اند، تا کار خود ز ابروی جانان گشاده ایم. میگه نمیدونی چه بر سر ما گذشته، چه بر سر ما اومده. این حاکی از اینه که الان در شرایطی مساعد و با یک آرامش خاطر حافظ داره یک سرگذشتی رو داره تعریف میکنه و تشریح میکنه. انگار داره از یک تجربه داره میگه شما نمیدونی که چقدر مردمان ما رو هدف تیر سرزنش قرار دادن، بر ما بسی کمان ملامت کشیدن. میگه از سر گذروندیم یک سری از حال و احوالات و اگر الان به این نقطه رسیدیم. و میگه که این شرایط پیش اومد تا گره کار خودمو به کمک اشاره ابروی معشوق گشادم و ابروی معشوق گره گشا بوده. جالبه دیگه. میگه یک سختیار از سرم گذروندم، بارها و بارها هدف تیر سرزنش بقیه قرار گرفتم، ولی یک اشاره ابروی معشوق، یعنی قدرت اون همه تیر و کمان و حرف و سرزنش و اون
قدرت و انرژی و تو یه طرف بذار، یک طرف دیگه یک اشاره ابروی معشوق تونسته گره گشاش باشه و اونا بهش آسیبی نزنه. حالا بیا یکم با هم دیگه عارفانه به این نگاه کنیم. ابروی معشوق رو بیا به چیزی غیر از اون معنی سطحیش بنگریم. اگر امروز در جایگاهی قرار گرفتی، سختی رو داری تحمل میکنی، اگر مورد سرزنش دیگران، اگر مورد سرزنش خودت هستی، خودت به خودت گیر میدی، تو گذشته سیر و سلوک میکنی، توی گذشته یقه خودتو میگیری که چرا فلان جا فلان کارو کردم، فلان جا فلان تصمیمو گرفتم، چرا اونو بهش نگفتم، چرا جوابشو دادم، چرا اون برگه رو امضا کردم، چرا فلان کارو نکردم، چرا اون موقع که موقعی. ببین از این فلانا و اما و چراها بسیار زیاده. میگه همه اونا رو بذار کنار، یکم دل بده. میگه ممکنه که یک نظر در یک لحظه اتفاقی بیفته، معجزه‌ای که من و تو اسمشون میذاریم معجزه، شرایطی رقم بخوره که گره گشای تمام مشکلات به قبلت باشه. تو چه میدونی فردای خودت؟ چه میدونی خدا چه طرح و برنامه‌ای برات داره؟ یک وظیفه داری، این که از شرایطت اگر نامساعده یه تکونی به خودت بدی تا گره گشا بشه شرایط جدید. دایره ارتباطاتت رو گسترده تر و گسترده تر کن. ترس آشنا شدن با آدمای جدید نذار در تو ایجاد مزاحمت کنه. چه جوری میتونه ایجاد مزاحمت کنه؟ ممکنه در شرایط جدید با افراد جدید آشنا بشی. خدا مگه زنگ موبایل رو که نمیگیره دستش زنگ بزنه به من و تو. خدا در قالب یک دوست، یک رفیق، یک همراه، یک شخصی وارد زندگی ما میشه، پیامشو میده، سهم و نقششو انجام میده و عبور میکنه. چجوری ما میتونیم این اتفاق رو رقم بزنیم؟ اینکه با ذهنی آماده بدون گارد با افراد وارد ارتباطات جدید بشیم، باهاشون صحبت کنیم، باهاشون معاشرت کنیم. این یکی از نزدیکترین و راحت ترین اتفاقاته. اصلا منظورم این نیست که دایره ارتباطات تو بیا بی دلیل گسترده کن، هوشیارانه عمل کن. ای گل تو دوش داغ صبوحی کشیده ای، ما آن شقایقیم که با داغ زاده ایم. معنیش جالبه. به گل رو میکنه، میگه تو فقط دیشب رنج ننوشیدن شراب بامدادی رو تحمل کردی، ما مثل شقایقیم با داغ محرومیت به دنیا آمدیم. رو به کسی میکنه که خیلی از مواقع، خیلی از شرایط رو طوری میسنجه که فکر میکنه که همیشه بدشانس بوده، همیشه براش اتفاقات بد رقم خورده و میخواد بگه هیچ وقت خودتو با هیچکی مقایسه نکن. هیچ وقت اجازه نده یک سری از الگوهای رفتاری نامناسب در ذهنت باعث این بشه که تو نخوای استارتی جدید بزنی، به خودت بگی دیر شده دیگه، فایده نداره، ای بابا اینم شروع کنم، من که میخوام وسطش ول کنم، پس بهتر اصلا شروع نکنم. این افکار منفی رو بذار کنار. کار از تو میرود مددی ای دلیل راه، که انصاف میدهیم و از راه او افتاده ایم. به راهنما و مرشدش رو میکنه، میگه از بودن وجود توه، از بودن خیر و برکت توه تو زندگی که ما داریم رو به راه میشیم. ما رو کمک کن. اقرار میکنم که گمراه و سرگردانم. موقعی که ما تسلیم میشیم، موقعی که اقرار میکنیم که شرایط رو نمیتونیم کنترل کنیم، اون موقع است که به دیگران اجازه میدیم به ما کمک کنن.
چه بسا چه لجاجت هایی تو زندگی مانع از این شده که خیلی ها میتونستن با یک نگاه، با یک نظر کردن خیلی ساده به ما کمک کنن، ولی ما گاردمون بسته بوده. ایراد از دیگران نیست که نخواستن یا نتونستن به ما کمک کنن. آیا تو آماده دریافت و پذیرش اون کمک بودی؟ اینو من نمیگم، اینو غزل حافظ داره میگه. چون لاله می مبین و قدح در میان کار، این داغ بین که بر دل خونین نهاده. میگه زمانی که این جام شراب در دست من و اون باده سرخ در میان جام غلط میخوره، میگه این ظرف شراب و خود منو تو این حالت نگاه نکن. میگه اگر خیلی همراه هستی، اون داغ سیاهی که بر دل خونینم هست به اون نگاه کن. تو ظاهر رو داری میبینی، ولی من دردی در باطن دارم. گفتی که حافظ این همه رنگ و خیال چیست؟ نقش غلط مبین که همان لوح ساده ایم. میگه از حافظ پرسیدی که این همه تعلقات و تصورات گوناگون و صحبت از فلسفه، صحبت از عرفان، صحبت از این و آن توی سخنان تو جریانش چیه؟ اینا از کجا میاد؟ و حافظ میگه که اشتباه نکن، من همون لوح ساده ای هستم که روش چیزی ننوشتن و دلم صافه. میگه که من با تمام صحبت هایی که میکنم مدعی چیزی نیستم. در واقع انگار صحبت از این میکنه که در آخر ماجرا چیزی جز سادگی نیست و شاید همیشه زندگی یک شوخی ساده باشه. شاید حافظ توی این بیت میخواد بگه که خیلی سخت نگیر، خیلی جار و جنجال نکن، از مسیر لذت ببر و بدون که تهش یک لوح ساده است. بریم ببینیم برای امروز من و تو چی داره. البته که خود بیتش درس زندگی و یک لایف استایل خاصی رو برای ما نشون داده. پیام امروز میخواد بگه که انسانی هستی بی‌ریا، با محبت و دوست داشتنی. اینا خصوصیات بارز شخصیت توه. با تلاش و کوششی که داشتی موفق شدی گرهی از کار تو باز کنی که این باعث حال خوبیت شده. پیام میخواد بهت بگی از شکستی که اخیراً در رابطه با مقصودت خورده‌ای تجربه کسب کن. به خدا که خیلی از انسان‌های موفق زندگیشون و سرگذشتشون رو بشنوی، ببینی، باهاشون صحبت کنی، میبینی که بارها شکست خوردن. نمیدونم اصلا درست باشه اینجا بخوام بگم یا نه. هر از گاهی که به واسطه شغلم، بیزینسم با یک سری از انسان‌ها آشنا میشم و باید تصمیم بگیرم که میخوام با اینا کار کنم یا نه، هیچ وقت نمیپرسم رزومه کاری چیه. میگم چند تا پروژه داشتی، چند بار شکست خورد. یعنی اگه باش خیلی خودمونی بخوام راحت صحبت کنم، میگم از شکستات بگو. اصلا میزان موفقیت خیلی ملاک نیست، شکست هاست که توی زندگی نشون میده که تو چند مرد علاجی. میگه که ناراحت نباش از طعنه حسودان، مایوس و ناامید نشو. تو روزگاری که من و تو داریم صحبت میکنیم شاید دیگه صحبت و معاشرت یکم شکل فانتزی تر گرفته. از شوخیایی که باهات میکنم بعضی موقع ما دل سرد میشیم، ناامید میشیم، تمسخر به یک شیوه دیگه رفته. تو حواست باشه سرخورده نشو، هدفی
تازه در سر داری و میخوای به راهی جدید پا بذاری، به خاطر رسیدن به مقصودت. پیام میخواد بگه که بی محابا بدون برنامه ریزی عمل نکن. با تعقل، تفکر جوانب کارو بسنج تا به موفقیت دست پیدا کنی. توی بیت آخر اشاره کردیم به سادگی بودن. میگه بی آلایش باش و صفای درون خودتو از دست نده. درگیر تبلیغات نباش، درگیر ظاهر نباش. این بود پیام امروز. سپاسگزارتم حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. شنیدم و بعضا بهش اعتقاد دارم که دعاها برای خودمون کار نمیکنه. هر چقدر برای خودم دعا کنم خیلی تأثیر ازش نمیبینم، ولی به والله اینو فهمیدم وقتی که برای دیگران دعا میکنم مستجاب میشه. همین لحظه که داری صدای منو میشنوی به والله از خدا میخوام که هیچ ترسی سر راه موفقیتت قرار نگیره. همین الان از خدا میخوام کمکت کنه نور امید تو دلت پررنگ بشه، بتونی به مسیرت ادامه بدی. الهی هیچ وقت وانمونی، دو به شک نشی توی انتخابی، انقدر دلیل داشته باشی که بتونی اون تصمیم درست رو بگیری، بلا تکلیف نباشی هیچ وقت. امیدوارم هیچ وقت انتظار چیزی رو نکشی که به خاطر اون انتظار حالت بد بشه. امیدوارم ثروتمند باشی. امیدوارم پول این ابزار روحانی طوری تو زندگیت باشه که بتونی به 4 نفر دیگه هم کمک کنی. الهی آمین. پوینده باشی و پایدار.